خوش اومدید به جلسه هفتم که قرار با هم دیگه بگذرونیم. امیدوارم تمام چیزایی که تو جلسات قبل گفتم رو دیده باشید، تمریناتون رو انجام داده باشید و خودتون حس خوبی نسبت به چیزایی که یاد گرفتید داشته باشید. یعنی اینکه حداقل به خودتون ثابت شده باشه که دارید تغییرایی میکنید و انشالله که اتفاقای خوبی براتون میفته توی این حوزه‌ای که تازه شاید استارتش زدید یا شاید قبلا کار میکردید الان میخواید تقویتش کنید. ما تو جلسه‌های قبلی با هم دیگه، متنفرم از این قسمت یادآوری ولی لازمه که این کار رو بکنم، تعریف تم در اون مایه رو یاد گرفتیم، ایده ناظر رو باهاش آشنا شدیم، اینکه چطور میتونیم با مشاهده و تخیل به یک ایده برای نوشتن برسیم رو با هم یاد گرفتیم. با 36 وضعیت نمایشی آشنا شدیم و کاربردش در نوشتن یک متن در واقع بیشتر آشنا شدیم که البته 36 وضعیت نمایشی چه در نوشتن نمایشنامه چه در نوشتن فیلمنامه کاربرد داشته و داره و الان یاد گرفتیم که در نوشتن متن استندآپ کمدی هم میشه ازش استفاده کرد. در ادامه اومدیم با یه سری از تکنیک های در واقع ایده یابی آشنا شدیم برای مواقعی که ذهنتون قفله و چیزی به ذهنتون نمیرسه، نمیدونید راجع به چی بنویسید و از کجا شروع کنید. اینا همه با هم دیگه در مجموع بهتون کمک میکنه که هیچ وقت برای نوشتن تعلل نداشته باشید و نهایتا شاید توی ساخت شوخی ها به مشکل بخورید که اونم جلوتر با تکنیک های شوخی نویسی که آشنا میشید مشکلتون هم امید به خدا برطرف میشه. اما توی تکنیک ها و اصول ایده یابی چیا بهتون گفته بودم؟ اصل مشابهت رو تعریف کردیم، اصل پیوستگی، اصل نزدیکی، اصل همجواری و قاعده جانشینی و انطباق رو بهتون گفتم. امروز قرار با هم دیگه اصل تناقض، پارادوکس یا متناقض نما رو با هم یاد بگیریم و مرور کنیم. ببینید در این اصل شما میاد یک باور یا یک قانونی که وجود داره رو زیر سوال میبرید. در واقع موضوع شما موضوعیه که عقل سلیم و انتظارات مخاطب باش در تقابل باشه و در واقع شما با مطرح کردن اون باعث یک بی‌نظمی میشید و یک ناهماهنگی رو به وجود میارید توی ذهن مخاطب که میتونه منجر به خنده بشه اگر درست ازش استفاده کنید. مثلا میگم یه باوری که وجود داره اینه که میگم پول خوشبختی نمیاره. شما مثلا تا حالا دیدی کسی تو بنز گریه کنه؟ من خدا وکیلی ندیدم. من گریه کنم نهایتا به خاطر کادوی ولنتاینی که گرفته و از شدت خوشحالی داره گریه میکنه، ناراحتیشو ندیدی. حالا چطور میتونی از این قاعده استفاده کنی برای نوشتن متن؟ ببینید من صرفا دارم یه فضای خیلی کوچولو برای پرداخت بهتون میگم که با استفاده از این تکنیک ها به دست میاد، با استفاده از این اصول به دست میاد. مثل همین اصل پارادوکس میتونه ایده شما اصلا همین باشه، باورهایی که وجود داره، قانونهایی که وجود داره و به نظرم اصلا اینطور نیست. یکیش همین که پول میگن خوشبختی میاره، یکیش مثلا میگن مستی و راستی، یکیش چه میدونم مثال میگم حرف راست رو باید از بچه شنید. اینها چیزاییه که عمومیت داره و شما توی جای متنتون میتونید به هر کدوم از این باورها و قوانینی که وجود داشت بپردازید و باش با استفاده از تکنیکالی جلوتر یاد میگیرید شوخی کنید. میتونید نه بیس متنتون رو یک باور یا یک قانون بذارید و از POV و زاویه دیدهای مختلف بهش نگاه کنید و بهش بپردازید. مثل همین چیزی که گفتم، میگم پول خوشبختی نمیاره و شما برای من ثابت کنید که پول خوشبختی میاره با تعریف موقعیت‌های مختلف برای اثبات این قضیه. یا مثلا میگم من یه متنی داشتم خیلی سال پیش اجرا کرده بودم، راجبه این بود که ما توی شرایط خیلی بد مالی بودیم و ماشینمون رو دزد برده بود. بعد زنگ زدیم که مثلا گفتیم خب این الان خیلی ضرر بزرگی متحمل شدیم، خودمون تو فشار هستیم، ماشینم که دزد برده، بدبختی، حالا اینو باید چیکار کنیم و اینا. پر از موقعیت‌های در واقع متناقض بود که بر پایه همین تکنیک شکل گرفته. مثلا یکی از موقعیت‌ها این بود که میگفتم من به خاطر اینکه امیرعلی همسرم خیلی هرس و جوش نخوره، به خاطر شرایطی که توش قرار گرفتیم و پولمون رو خوردن، هم ماشینمون رو دزدیدن، گفتم چیکار کنم حالش خوب نشه، اومدم بهش روحیه بدم
که قصه کمتر بخوره. گفتم من میرم جان عزیزم بو ماشین ما قدیمی بود اصلا پراد مدل 86 تازه یادت نیست مثلا ضبطش هم خراب بود، لاستیکاش خوانه شده بود، تو می‌خواستی عوض کنی تو پول نشیم لاستیکاشو عوض کنیم، تازه جوش می آورد فلان هی ایرادشو. گفتم به یه جایی رسیده بود که دیگه امیرعلی دلش برای دزده سوخته بود، میگفت آره بیچاره دزده الان توی این گرونی چجوری میخواد اینا رو درست کنه و اینا. این یک موقعیتی بود که در دل امت من وجود داشت و بر پایه این عصر ساخته شده بود، چون هیچ کسی وقتی مالش رو یه نفر بدزده نمیاد برای دزد اظهار ناراحتی و نگرانی بکنه. یا مثلا در ادامه گفتم که اشکال نداره زنگ می‌زنیم، بیمه ماشین بیمه بود دیگه، از بیمه میام و پولشو میگیریم. بعد کارمند بیمه اومد یه نگاه به جای خالی ماشین کرد، یه نگاه به ما کرد، گفت از کجا معلوم که ماشینتون رو دزدیده باشن؟ گفتیم خب از اونجایی که ما اینجا هستیم ولی ماشینمون اینجا نیست. دوباره یه نگاه به جای خالی ماشین کرد، نگاه به ما کرد، گفت از کجا معلوم که خودتون ندزدیده باشید؟ گفتیم چون ما سوئیچ داریم، این شیشه رو شکسته خورده، شیشه ها اینجا ریخته. که به یه جایی میرسه این سوال جوابا تو شوخیام که ما هر کاری میکنیم کارمند بیمه رو متقاعد کنیم که ماشینمون رو دزدیده و از بیمه پولشو بگیریم، کارمند بیمه متقاعد نمیشه. آخر دزده رو پلیس میگیره، میرن توی مثلا دادگاه و اینا. انقدر بیمه یه گردن نمیگرفته که به ما پولشو بده، دزده خودش قسم میخورده، میگفته بابا اصلا من بی‌ناموس ماشین اینا رو قاضی هستن زده، تو که هر هفته من اینجا ببینید تو بگو ماشین اینا رو من دزدیدم. وضعیت جوری بود که ما داشتیم میومدیم از دادگاه بیرون، خود دزده دلش سوخته و پول تنبلای ما رو اون حساب کرده بود. گفت شما خودتون خیلی زیر بار رفتی دیگه، اینو بذارید من مهمون کنم. ببینید این فضا، این شرایط با باور و قانون و چیزی که تو ذهن عموم مردم وجود داره در تناقضه که عقل سلیم نمیپذیرتش. پس با ایجاد این ناهماهنگی و بی‌نظمیه که من میتونم یک موقعیت خنده‌دار رو برای مخاطب رقم بزنم. برید سراغ چیزهایی که خلاف جهت ذهنی عموم آدم هاست و از اونها ایده پیدا کنید برای نگارش من. بر مبنا و اساس اونها میتونید یک عالم موقعیت تعریف کنید و باشون شوخی بسازید. مورد بعدی یکی دیگه از تکنیک های ایده یابی برای مواقعی که ذهنتون قفله، در واقع اصل مهم تضاد شکل و زمینه است. تضاد شکل و زمینه یعنی چی؟ تضاد شکل و زمینه یعنی همین که من به عنوان یک زن بارداری که 7 ماه حامله است بعد 2 شب وایسادم به شما دارم تضاد شکل و زمینه رو توضیح میدم، در حالی که الان طبیعتا باید خواب باشم چون 8 صبح باید برم سر کار و هیچ زن باردار عاقل این کار نمیکنه، ولی من دارم این کار میکنم. این میشه تضاد شکل و زمینه. این که شما در واقع میای موقعیتی رو مطرح میکنی که کنار یک متغیری همخوانی ندارد به لحاظ ظاهری یا عقلانی. مثلا میگم از لحاظ موقعیت‌های بصری میتونید برید سراغ موقعیت‌هایی که مثال میگم یا آدم مثلا خیلی اصلا قسم مسخره کردن و اینا نیست، فقط دارم تصویر سازی میکنم و به شما برای فهم و درک بیشتر تصویر انتقال میدم که متوجه منظورم بشید. مثلا میگم یک آدمی که خیلی وزن زیادی داره، توپله، بخواد توی کلاس یوگا باشه و حرکات‌های سخت یوگا انجام بده و حرکت‌های سخت یوگا رو حتی به غلط انجام بده، به درست انجام بده، خب طبیعتا آدم‌ها تشویقش میکنن، خیلی ذوق میکنن، میگن باریکلا به ارادش. ولی اگه این حرکت‌ها رو اشتباه انجام بده بانمکش میکنه و میتونه به شما موقعیت‌های خیلی کمدی جذابی بده. بنابراین تضاد شکل و زمینه اسمش روشه. شکل، شمایل و حالتی رو انتخاب میکنه که اینها میتونه در واقع یک شخصیت، یک رفتار، یک موقعیت، یک صفت، یک ویژگی، هر چیزی میتونه باشه، هر متغیری میتونه باشه که در واقع با زمینه ارائه خودش در تضاد از لحاظ ذهنی برای مخاطب. مثل خودم که مثال زدم، یک زن بارداری که ساعت 2 شب وایساده و داره تولید محتوا میکنه،
چیزیه که با عمومیت شاید خیلی همخوانی نداره و برای آدم‌ها در واقع سوال میشه که چطور ممکنه همچین اتفاقی بیفته. در واقع تضاد شکل و زمینه هم به نوعی در دل خودش اون ناهماهنگی رو ایجاد میکنه و اون بی‌نظمی رو به وجود میاره و همینه که باعث ایجاد موقعیت‌های خنده‌دار برای مخاطب میشه. برای جلسه بعدی که قطعی هم دیگر خواهیم دید، تا اینجا هر چیزی که گفتم رو تمریناش رو ازتون خواهش میکنم به طور جدی و درست همینجوری که میگم ارائه بدید. حالا اگر فرصت بشه نمونه تمرین درست رو نمیدونم کجا باید قرار بدم، ولی یه جایی بالاخره پیدا کنم برای قرار دادنش که متوجه منظورم بشید. برای همین در واقع اصل پارادوکس یا تناقضی که بهتون گفتم، بیاید 5 تا 6 تا ایده بنویسید. ایده ها رو چطور می‌نویسید برای اصل پارادوکس؟ فقط بچه‌ها میاد یک موضوع اولیه ارائه میدید، مثل همین که گفتم پول خوشبختی نمیاره. از چند جنبه میخوام بنویسید. یک، متنی که در واقع قراره بر اساس تعدادی از باورها و قوانین نوشته بشه. چارچوبی که تعریف می‌کنی توی ذهن خودت اینه. من میخوام یک متن بنویسم بر اساس تعدادی از باورها و قوانینی که وجود داره. مثل همین چیزایی که گفتم. یک، مستی و راستی. حرف راست رو باید از بچه شنید. پول خوشبختی نمیاره. مرد که گریه نمیکنه. و و و و و 5 تا 6 تا 10 تا از این جور موضوعهای کوچولو، باورهای کوچولو یا قانونهای کوچولو رو در نظر میگیرید که در ادامه کنار هم قرار میدید، به هر کدومش میپردازید، میشه یک متن استندآپ کمدی. حالا میاد جلوی هر کدوم از این باورها اون نقطه نظر و زاویه دید خودت رو لحاظ میکنی. مثل همین که گفتم پول خوشبختی نمیاره. تا حالا کسی تو بنز گریه کرده؟ یا تا حالا دیدی کسی تو بنز گریه کنه؟ باور بعدی، حرف راست رو باید از بچه شنید. یک مثال براش میزنی. من خودم از بچه شنیدم که فلان فلان فلان، این کجاش راسته؟ یک حرف دروغی از بچه شنیدم، مثلا این کجاش راسته؟ مورد بعدی مثلا مستی و راستی. من خودم یه بار توی این وضعیت بودم، فلان چیزو گفتم که اصلا راست نبود. که اینجا اتفاقا توی همچین فضاهایی میتونی شوخی جنسی و اروتیک تو لفافه هم بزنی که خیلی فضای متن رو جذاب‌تر کنه. و نکته مهمی که وجود داره، تو با شوخی کردن‌های این مدل، ارائه شوخی جنسی این مدلی، انگار یه جورایی که توپ رو انداخته تو زمین مخاطب، می‌خواد بگه تو اروتیک برداشتش کردی. من منظورم اروتیک نبود، این یک پی‌اووی دیگری هم داره که تو ندیدی. به خاطر همینه که بعضی از شوخی‌های جنسی مشمئز میشه و آدم‌ها حس بدی نسبت به اون شوخی میگیرن، ولی با بعضی از شوخی‌های جنسی میخندن و مشکلی هم باهاش ندارن و گارد نمیگیرن. پس این یک مدل استفاده از تکنیک پارادوکس و متناقض نماه که به این شیوه باید ارائهش بدید تمرینش رو. میشه یک حالت ارائه تمرینی. یک حالت ارائه تمرینی دیگر برای استفاده از تکنیک تناقض اینه که مثال میگم، مثل همون دزدی که من قرار دادم بیس متن اون که ورشکستگی و بیپولیمون بود، یک بیس اصلی موضوعی رو انتخاب میکنید، یک موضوع اصلی رو انتخاب میکنید، یک شرایطی رو برای خودتون تعریف میکنید که توی اون شرایط اتفاقاتی داره میفته که با عقل سلیم و انتظارات مخاطب در تناقض و تقابل باشه. مثل یک کارمند بیمه‌ای که جای اینکه بره مثلا میگم بیشتر حواسو داشته باشه که بخواد بهت کمک کنه که تو پولت رو از بیمه بگیری، یه جوری باهات صحبت میکنه انگار خودت دزدی که توی دادگاه داره به دفاع از تو در میاد و میگه که آقا من دزدیدم، بدبخت راست میگه، بذارید من پولشو بهش بدم، و دادگاه انگار قبول نمیکنه که این کار رو انجام بده. اینا همه موقعیت‌های کوچولوییه که در تناقض با انتظارات مخاطب. 5 تا 6 تا موقعیت این شکلی هم برای یک موقعیت اصلی تعریف کنید برای تکنیک تناقض. تکنیک تضاد شکل و زمینه هم که خیلی راحت نوشتنش. یک شخصیت، یک رفتار، یک عمل رو تعریف میکنید، یک زمینه‌ای که باهاش در تضاد باشه رو کنارش قرار میدید. مثل یک آدم مثلا چاق توی کلاس یوگا، یک آدم چه میدونم مثلا خیلی مهربون توی مثلا کلاس کاراته و اما میشه از مخاطبای پیجم خواهش کنی که کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنن و پیج جوک شعر رو فالو کنن.
سابش ولاغ نه ماما، سابسکرایب کنن یعنی اینکه دنبال کنن. بیان دنبال کنن. الان مثلا شما خب نخواد مهمون بیاد خونت، میری مثلا یه عالمه خرید کنی، میوه شیرینی بگیری، غذا درست کنی وقتی پیشکی قرار نیست بیاد خونت؟ نه سرم درد میکنه. آفرین. پس ما هم اگه ما رو فالو کنید، سابسکرایب کنید، براتون محتوا میتونیم تولید کنیم. اگه کسی اونجا نباشه برای کی میخوام تولید محتوا کنم؟ برای خودم نمیشه که. پس بگو منو سابسکرایب کنم، فالو کنم. بگو سابسکرایب کنم، خب فالو کنم. مرسی.